دو چیزو باید فراموش کنی. اول خوبی که کردی، دوم بدی که دیدی. دو چیزو باید فراموش نکنی. اول بزرگی پروردگار، دوم بزرگی خودته. دو چیزی که هیچ وقت نرم نمیشه. یکی پینه دسته، یکی کینه قلبه. از اونایی که میتونستن کاری بکنن و نکردن هیچ موقع توقع نداشته باش. اونا خیرشون به خودشون هم نمیرسه. دو جور نمک داریم، 1000 جور نمک نشناس. اون که دوستت داره نمیتونه رنجتو ببینه. برای زمین زدنت یا خرت میکنن یا شیرت میکنن. حواست باید جمع باشه و در نهایت بالاخره یه روز خوب فرا میرسه. ممکنه یه روز باشه ولی میرسه. به قولی حافظ میگه از غم هجر مکن نال و فریاد، که دوش زده ام فالی و فریاد رسی میآید.